اختلال نعوذ مشکلی که همیشه ما راجبش ویدیو داریم و اطلاعات آپدیت و به روز رو در اختیار عزیزان این چنل قرار میدیم. باید بهتون بگم که اگر فکر میکنید اختلال نعوذ مشکل مردانه است، سخت در اشتباهید. قطعاً زنانی که پارتنر این مردان خواهند بود، همسر این مردان خواهند بود، مستقیما دخیل در این موضوع هستن، چرا که اگر موضوع زنان و پارتنرها و همسرها مطرح نبود، اصلا اختلال نعوذ یک مشکل حساب نمیشد. خدمتتون عرض بکنم که امروزه اختلال نعوذ درمانهای مختلفی داره، اما تا الان ما ویدیوهایی که ساختیم از این ویدیو متفاوته. چرا؟ چون امروز میخوام درمانهای نوین یا جدیدی که علم پزشکی داره برای اختلال نعوذ خدمتتون عرض بکنم. تک تکشون موثر و جذاب هستند و اگه تا انتهای ویدیو همراه من نباشید قطعا ضرر خواهید کرد. طبق معمول باید یادآوری بکنم که لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره، ویدیو رو شیر بکنید و اگر از طریق دکمه تانکس یا لینک درگاه پرداخت امن ریالی که در دیسکریپشن براتون قرار دادم کمکی به این چنل بشه، مستقیما به خیریه های پزشکی واگذار خواهد شد. ببینید، این مشکل نه تنها سلامت جسمانی بلکه اعتماد به نفس و کیفیت زندگی رو تحت تاثیر قرار میده. خوشبختانه امروز درمان‌های متنوعی وجود داره که میتونن کمک کنند. بخش اول ویدیو رو میخوام اختصاص بدم به علل اختلال نعوذ که واضح‌تر بیانش بکنم. علل فیزیولوژیک اختلال نعوذ شامل مشکلات عروقی، دیابت، فشار خون بالا و آسیب‌های عصبی میتونن جریان خون به حالت تناسلی رو کاهش بدن. علل روانی اما استرس، اضطراب و افسردگی میتونن نقش بسیار مهمی داشته باشن و اما سبک زندگی که شامل مصرف سیگار و الکل، کم تحرکی، رژیم غذایی نامناسبه میتونه اختلال نعوذ رو تشدید بکنه. پس در وهله اول ساده تره که پیشگیری بکنید اختلال نعوذ رو با یک لایف استایل سالم. درمانهای سنتی که وجود داره، داروهایی مثل سیلدنافیل، تادالافیل یا همون ویاگرا و سیالیس خودمون که بارها راجبش صحبت کردیم، یا تزریق‌های موضعی هستند. این درمانها به بسیاری از مردان کمک کردن اما محدودیت‌هایی داشتن، شامل عوارض جانبی که دارن، نیاز به مصرف پیش بینی شده و در برخی موارد پاسخدهی ناکافی. اما درمان‌های نوین شامل چه چیزهایی میتونه باشه؟ بخش جذاب ویدیو از اینجا تازه شروع میشه. اولین درمان سلول‌های بنیادی هستند. در این روش از سلول‌های بنیادی خود فرد استفاده میشه تا بافت‌های آسیب دیده عروق و اعصاب بازسازی بشه. تحقیقات اولیه نشون داده که تزریق سلول‌های بنیادی میتونه توانایی نعوذ رو بهبود بده. اگرچه هنوز در مرحله تحقیقاتیه، اما نتایج اولیه بسیار امیدوار کننده‌ای داشته. به عنوان مثال، مردی که به درمان‌های سنتی پاسخ نداده، پس از تزریق سلول‌های بنیادی تونسته به تدریج نعوذ طبیعی بسیار قوی هم داشته باشه. اما روش دوم پلاسمای غنی از پلاکت یا PRP هستش. این روش شامل استفاده از خون خود فرد و جداسازی پلاکت هاست. پلاکت ها به بافت آلت تزریق میشن تا جریان خون و عملکرد عصبی بهبود پیدا بکنه. چه مزیتی داره؟ اولا که روشیه که به صورت کم تهاجمیه، یعنی تهاجم زیادی نداره. تهاجم اصطلاحاً در پزشکی مثلا عمل جراحی رو تهاجم بالا در نظر میگیرن، اما داروی خوراکی رو تقریبا بدون تهاجم در نظر میگیرن. PRP روشی است که کم تهاجم در نظر گرفته میشه و استفاده از خون خود فرد باعث کاهش عوارض جانبی میشه. اینها همه در ریزش موی ارثی هم استفاده میشه، یعنی سلول های بنیادی و PRP. اما شاک ویو تراپی روش غیر تهاجمی با امواج صوتی کم انرژی باعث تحریک تشکیل عروق جدید در بافت آلت
مرد میشه و نتیجه چیه؟ جریان خون بهتر و نوز طبیعی تر. این روش بدون دارو و جراحی و اثرات قطعا طولانی مدت تری رو داره، چون اساسی درمان میکنه اختلال نوز رو در مرد. اما روش دیگه پمپ های خلع و ایمپلنت های پیشرفته هستن. برای کسانی که به روش های غیر تهاجمی پاسخ نمیدن، پمپ های خلع و ایمپلنت ها گزینه های کارآمدی هستند. این روش دیگه تهاجمی محسوب میشه. ایمپلنت های جدید 2 یا 3 تکه طبیعی ترین تجربه رو ارائه میدن و کنترل راحت تری دارن. پمپ های خلع هم با ایجاد مکش جریان خون رو افزایش میدن و نعوز رو تسهیل میکنن. اما داروهای هورمونی و نیتریک اکسید در برخی بیماران که با کاهش تستوسترون درمان هورمونی میتونه کمک کننده باشه و راجع بهش بارها صحبت کردیم. همچنین داروهایی که تولید نیتریک اکسید رو افزایش میدن به باز شدن عروق و نعوز طبیعی کمک میکنن. و اما باز هم میرسیم به لایف استایل. حتی بهترین درمان ها هم بدون لایف استایل درست کامل نیستن و پس از مدتی جوابدهیشون رو از بین خواهد برد. لایف استایل نادرست، ورزش منظم، کنترل استرس و اضطراب و رژیم غذایی سالم و ترک سیگار از مهمهای درمان اختلال نوزه که باید اون رو رعایت بکنید. اما آینده درمان اختلال نوز چیه؟ تحقیقات آینده روی ژن درمانی و نسل جدید سلول‌های بنیادی متمرکزه تا بازسازی کامل بافت و عملکرد طبیعی رو امکان پذیر کنند. ترکیب این درمان‌ها با اصلاح سبک زندگی بهترین نتایج رو ارائه میدن. اختلال نوز یه مشکل شایعه، اما با پیشرفت‌های علمی امروز گزینه‌های درمانی متنوع و موثری وجود داره که اگر شما یا شریک زندگیتون با این مشکل مواجه هستید، حتما با یک متخصص مشورت بکنید. انتخاب درمان مناسب میتونه کیفیت زندگی و اعتماد به نفس شما رو به طرز چشمگیری افزایش بده. این موضوع رو هرگز دست کم نگیرید و کم اهمیت جلوه ندید و تلقی نکنید، چون اهمیت بسیار بالایی داره و میتونه واقعا روی زندگی، احساسات و خیلی از موارد مهم زندگی تأثیر بگذاره، حتی اعصاب و روان دو طرف ماجرا، یعنی هم زن هم مرد. متاسفانه این باور غلط وجود داره که این دسته یا این سبک از ویدیوها مختص مردان. این کاملا اشتباهه و مختص دو جنسیت هستش، دو جنسیتی که در سلامت کامل جنسی یا به اصطلاح میل جنسی استریت هستن. یعنی در واقع خب ما 3 نوع از افراد رو داریم، یا استریتن یا گیان و یا لزبیان هستن. اما خب حالا به نظر شخصی من سلامت در افرادی است که استریت هستند و به نظر من اون 2 مورد دیگه بیماری محسوب میشه. با اینکه جامعه امروز به این سمت داره میره که باید احترام بگذاریم بهشون، من مخالف احترام نیستم، موافق بی احترامی یا رفتار خشونت آمیز نیستم، اما موافق عادی جلوه دادن یک بیماری در بشر که عقل داره و میتونه تشخیص بده هم نیستم. امیدوارم تا ویدیوی بعدی سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری ها باشید. خدا نگهدار.